نور قرمز از تپه‌های دوردست میتابید. صدای فریادی توی سرم میپیچید. تو نباید اینجا باشی. وقتی چشمهام رو باز کردم جنگ تموم شده بود، اما حس سنگینی و نگاه‌های نامرئی هنوز باهام بود. شما هم اگه تجربه یا داستان ترسناکی دارید میتونید اونو به آیدی تلگرام که روی صفحه نوشته شده ارسال کنید. منتظر داستان‌های ترسناک شما هستیم. من سامانم و 18 سالمه. چند ماهی میشه که به دانشگاه رفتم. همیشه از بچگی علاقه زیادی به طبیعت داشتم و توی اوقات فراغاتم به طبیعت میرفتم و به تپه‌های اطراف روستامون. روستای ما جایی دور افتاده در سیستان و بلوچستان بود. خیلی ساده و آرام بود. مردمش به زندگی روزمرهشون مشغول بودن و حرفای عجیب و غریبی از گذشته‌های دور میگفتن. یکی از اون داستان‌ها داستان تپه‌های نفرین شده بود. گفته میشد که این تپه‌ها محل جنگ‌های قدیمی بین اجنه و موجودات غیر طبیعی بوده. خیلی از اهالی روستا میگفتن که شب‌ها صدای جنگ و فریادهای اجنه از اونجا شنیده میشه، اما من همیشه این حرفا رو باور نمی‌کردم، چون که فکر می‌کردم اینا فقط افسانه‌های قدیمی هن که برای ترسوندن بچه‌ها تعریف میکنن. اما داستان‌هایی که درباره این تپه‌ها میگفتن چیزی فراتر از افسانه بود. گفته میشد هر کسی که شب از اینجا عبور کنه دیگه هرگز به خونه بر نمیگرده و اگه هم برگرده دیگه اون آدم سابق نیست. بعضیا میگفتن اجنه ذهن کسایی که از اونجا رد میشن و تسخیر میکنه و اونها رو وادار به انجام کارهای وحشتناکی میکنه. شایعاتی هم بود که اگه کسی صدای فریادی رو بشنوه و به اون توجه کنه، اجنه اونو دنبال میکنه تا زمانی که اون رو به دام بندازه. حتی داستانهایی درباره کسانی وجود داشت که برای کنجکاوی به تپه ها رفته بودن و بعد از اون دیگه هرگز دیده نشدن. بدتر از همه برخی ادعا میکردن که در دل شب نورهای عجیبی از میون تپه ها میدیدن، انگاری که چند گروه از اجنه یا مراسمی داشتن یا داشتن با هم می جنگیدن. گفته میشد نزدیک شدن به اون نور مساوی است با از دست دادن روح و عقل. به همین دلیل هیچ کس جرأت نمی‌کرد به اون تپه ها نزدیک بشه، حتی در روز. ولی من دوست داشتم حتی برای کنجکاوی هم که شده به اونجا برم. یک شب که دانشگاه تعطیل بود و فرصتی برای استراحت داشتم، تصمیم گرفتم برای پیاده روی به تپه ها برم. هوا کمی سرد بود و ماه کامل نورش روی زمین می افتاد. گاهی وقتها وقتی تنها می شدم دوست داشتم که به این تپه ها برم و از نزدیک ببینم که واقعا چیزی اونجاست یا نه. راه افتادم به سمت تپه ها. وقتی به تپه ها رسیدم یه حس عجیب به من دست داد. حس می کردم کسی یا چیزی داره منو دنبال میکنه. خیلی سریع صدای فریادی رو شنیدم که از دوردست می اومد. یه صدای وحشتناک مثل فریادهایی که از اعماق زمین بلند می شد. ترسیدم، اما کنجکاوی بیشتر از ترسم بود. به جلو رفتم و دیدم که یه نور قرمز از دل تپه ها می درخشه. هرچی بیشتر می رفتم نور بیشتر می شد. نزدیکتر که شدم یه چیزی دیدم که هیچ وقت توی زندگیم فراموش نمی کنم. دو قبیله از اجنه در حال جنگیدن بودن. یکی از قبیله ها از جنس آتش بود. اجنه هایی که بدنشون مثل شعله های آتش می درخشید و از دهنشون آتش بیرون می زد. قبیله دیگه از جنس خاک بود. اجنه هایی که بدنشون شبیه سنگ و خاک بود. قدرت های عظیمی داشتن که از زمین می گرفتن. سنگ ها و شن ها رو به سمت دشمن پرتاب می کردن. صدای جنگ مثل رعد و برق توی سرم می پیچید. آتش به هوا می رفت و خاک و سنگ هم از زمین بلند می شد. من ترسیده بودم ولی نمیتونستم حرکت کنم. انگار یک نیروی مرموزی منو نگه داشته بود و فقط به جنگ نگاه میکردم. ناگهان یکی از اجنه های آتش به طرفم اومد. چشماش مثل شعله های آتش میدرخشید و من احساس میکردم که قلبم تو سینم واسطاده. اون اجنه با صدای بلند گفت جای تو اینجا نیست. اینجا چی کار میکنی؟ صداش توی سرم پیچید. بدنم سنگین شده بود و نمیتونستم حرکت کنم. همینطور که اون اجنه به من نزدیک میشد
اجنه از قبیله خاک به طرفم اومد. این یکی بدنش مثل سنگ‌های بزرگ بود و چهره جدی داشت. با صدای خشدار گفت: مراقب باش، اینجا جایی برای انسان‌ها نیست. من از ترس نمیدونستم چی بگم. فقط به چشم‌های اون اجنه نگاه می‌کردم که درخشید و یه جورایی حس می‌کردم که می‌خواد منو از اونجا بیرون کنه. ناگهان همه چیز تاریک شد. همه چیز به سرعت محو شد. صدای جنگ دیگه شنیده نمی‌شد. فقط سکوت و تاریکی بود. وقتی به هوش اومدم هیچ اثری از جنگ و اجنه ها نبود. نور قرمزی که از دل تپه ها میزد هم ناپدید شده بود. حتی تپه ها به نظر عادی می رسیدن. انگار هیچ چیزی اونجا نبوده. من گیج و ترسیده بودم. با عجله برگشتم به روستا و رفتم به سمت خونه. ولی هنوز هم نمیتونم فراموش کنم که چه چیزی اون شب دیدم. گاهی وقتا وقتی شبها تنها میروم به سمت تپه ها هنوز هم حس میکنم که چیزی داره منو دنبال میکنه و این سوال همیشه توی ذهنم مونده. آیا واقعا اون جنگ اجنه بود یا شاید من فقط دچار توهم شده بودم؟ بعد از اون شب همه چیز عادی به نظر میرسید، ولی من دیگه نمیتونستم به تپه ها نگاه کنم بدون اینکه حس کنم چیزی درونم تکون میخورد. حتی وقتی روزها از کنار تپه ها که رد می شدم یه حس سنگینی داشتم. انگار نگاهم از دور اونجا بود. یک شب دیگه بعد از چند هفته دوباره تصمیم گرفتم به تپه ها برم. نمیدونم چرا. شاید میخواستم بفهمم که واقعا اون شب چه اتفاقی افتاده بود. شایدم فکر میکردم اگه برم دوباره بتونم جوابهای بیشتری پیدا کنم. شاید هم نمیخواستم با ترسایی که درونم بود کنار بیام. اون شب هوا تاریک تر از همیشه بود. ما هم پشت ابرها پنهان شده بود و هیچ نوری نبود. فقط صدای باد که از لای درختها میپیچید و صدای پاهایی که از دور میشنیدم همه جا رو پر کرده بود. گامهای من سنگین و پر از تردید بود. هر قدم که به تپه ها نزدیکتر میشدم قلبم تندتر میزد. انگار چیزی از دل تپه ها میخواست منو صدا کنه. وقتی به نزدیکی تپه ها رسیدم دوباره همون حس عجیب رو داشتم. یه نیروی مرموزی انگار منو جلو میکشید. همونطور که نزدیکتر میشدم صدای همون فریادها رو شنیدم. این بار صدای جنگ اجنه خیلی واضح تر بود. نه مثل دفعه پیش که فقط از دور شنیده بودم، بلکه این بار انگار جنگ درست روبروم در جریان بود. نور قرمز از دل تپه ها میزد بیرون، درست مثل همون شب، و با ترس ولی کنجکاوی بیشتر مثل همون شب پیش به جلو رفتم. این بار واضح میدیدم که اجنه در حال جنگیدن هستن. قبیله آتش با شعله هایی که از دستهاشون بیرون میزد به قبیله خاک حمله کرده بودند. اجنه های خاک هم با سنگ ها و شن هایی که از زمین بلند میکردن با اونها مقابله میکردن. هر لحظه انفجارهایی از خاک و آتش در هوا میدیدم. یک لحظه جنگ متوقف شد. همه چیز در سکوت فرو رفت. من توی تاریکی ایستاده بودم و نمیدونستم باید چیکار کنم. در همون لحظه یکی از اجنه ها به طرفم اومد. این بار اجنه از قبیله خاک بود. چشمانش شبیه سنگ‌های سیاه بود و صدای خشدار و ترسناکش توی سرم میپیچید. مگه ما دفعه پیش بهت اخطار ندادیم که دیگه اینجا نیا؟ چرا برگشتی؟ با وحشت به عقب برگشتم، ولی انگار نمیتونستم حرکت کنم مثل دفعه پیش. پاهام به زمین چسبیده بود. اون اجنه با یک حرکت سریع دستشو به سمتم دراز کرد. یهو در همون لحظه یه نور سفید از دوردست به سمت ما تابید و همه چیز رو روشن کرد. نور به قدری شدید بود که چشمام رو بستم. فقط چشمام رو باز کردم و دیگه هیچ کدوم از اون اجنه رو ندیدم. جنگ تموم شده بود. با سرعت دویدم و برگشتم به سمت روستا. این بار دیگه نمیخواستم به اون تپه ها نزدیک بشم. قلبم هنوز تون میزد و بدنم عرق کرده بود. وقتی به روستا رسیدم هیچ کس از اون اتفاق خبری نداشت. هیچ کس باور نمیکرد که من چیزی دیده باشم. شاید هم نمیخواستن باور کنن، ولی من میدونستم که اون شب چیزی واقعی رو دیدم. از اون روز به بعد دیگه هیچ وقت به تپه ها نزدیک نشدم. هنوز هم گاهی شبها وقتی به آسمون نگاه میکنم حس میکنم که اون جنگ در دور دست ها ادامه داره. شاید یه روز دیگه
کسی دیگه بتونه اونجا بره و حقیقت رو پیدا کنه، اما من دقیقاً دیگه جرأت نمی کنم برم. امیدوارم که حال این دوست عزیزمون خوب باشه، ولی من حس می کنم یک نیروی اونجا هست که نمیخواد کسی بهش نزدیک بشه. یا اون دو گروه اجنه برای چه چیزی می جنگیدن؟ آیا در اون منطقه انرژی خاص یا یه شیء خاصی وجود داره؟ داستان امشبمون تموم شد. یادتون نره این ویدیو رو حتما لایک کنید و کانال ما رو سابسکرایب و نظراتتون رو راجع به این ویدیوها و داستانها برای ما کامنت کنید. در دل شب فریاد اجنه بر فراز تپه ها، خموشی ترسناک دلها را میبرد به تباهی ها. خدایا رو نگهدارتون.